Hi everyone and welcome to Yummy Food Wow channel. Today I will be making chicken karahi. سلام به بینندگان و شنوندگان چینل یمی فود واو. ما امروز کارایی گوشت مرغ آمادمونم. امیدوارم هر جا باشین خوش و خورم باشین. ingredients مواد لازم chicken گوشت مرغ spices black pepper salt coriander lemon مرچ نمک تخم گشنیز لیمو زرچوبه گرفتم دیگه سیر ادرک زرچوبه تازه ما استفاده کردم چاٹ مساله روغن تماتر یا بانجان رومی گرفتم. Here I have taken ginger, garlic and turmeric, fresh turmeric. You can use the dried powder if you want. Here I will be using oil. Here I put the heat on a medium flame. ما اینجا حرارتمو به حرارت متوسط میمانم. متوسط یعنی کم ذره بلندتر باشه زیاد پایین نه. Here I will be adding the chicken. I will be frying the both sides of the chicken. The chicken here I have used is the 1 kg. من اینجا گوشت مرغ 1 کیلو استفاده کردم. یعنی میگیرم دو طرفش خوب سرخ مونم تا رنگش زرد شوه. یه رمیتر پشت پالون مونیم یک طرفش سرخ شد دیگه طرفش دور میدیم. Here I will be turning the chicken the other side to get it fried. Once it's fried then we will be adding the spices. Here I just use the salt first. ما اینجا فقط اول نمک استفاده کردم که می گوشت مرغ مزهش خوب تر بیاید چون اگر نمک بندازیم باز خوب نمکش برابر کمزر مزه دار میایه. ما اینجا گرفتم می تماتر یا بانجان رومی رو گرفتم از ما بینش 2 قبه کردم 2 نصف کردم سرایش رو میگیرم که پوست چی آسان تر جدا شوه. این رو 2 نصف کردم میمانم از خاطری که میگیرم پوستش جدا مونم. اگر شما خواستین همراه پوستش توته کن استفاده موتور کنین هم میتونین کنین. Here I just cut the tomatoes in half and I will be putting like that in half. So because I want to get the peel off. Here I will be steaming to get the peel easily off. من از خاطر سرپوش ماندم و حرارت متوسط بود که تای پوست دمو تفت آب نرم شوه و آسان جدا شوه. شما میتونید همراه از قوقرک یا چنگک میتونید بگیرین پوستاش کش کن که از خاطر دستایش نسوزه. You can take off with the tongs the peel. Just be careful not to burn your hand. Here I will be adding the ginger, garlic and turmeric paste. ما اینجا سیر زنجفیل و امی زرچوبه تازه بود استفاده کردم. شما اگر زرچوبه تازه نداشتین اول پیاز و سیر خوب سرخ کنین بعد از میتونین زرچوبه خشک استفاده کنین وقتی که سیر و ادرک سرخ شد. If you want to use the like turmeric powder, the dry one, so first you need to fry like the ginger and the garlic and then you can add later on the with other spices the turmeric, the powder one. این تماتر میام بانجان ما میگیرم همراه کفگیرم کمک میزنم که خوب چیشونه نرم شونه. با می قسم گوشت هم شورده برین که چی نگیره از زیرش نگیره یک طرفش نسوزه پشت پالومونیم. Like while I will be stirring because I don't want to get it burned from the underneath.
Here I will be adding the chili. If you don't like the chili, you don't need to add. ما اینجا مرچ سبز استفاده کردم. اگر شما مرچ دوست نداشتین مثلا نظر در دلخواه خودون شما، اگر دوست نداشتین استفاده نکن. دوباره سرپوش میمانم یک چند دقیقه برای مدت 10 دقیقه 15 دقیقه تا گوشت خوب نرم شده. Once I put the lid, so I will leave it on low medium heat to get it cook like around 15 minutes to 20 minutes. After that I will be adding the spices. Here I have used the black pepper, the chaat masala, the salt and coriander powder. ما اینجا می چات مساله، نمک، دیگه مرچ سیاه و تخم گشنیز گرفتیم استفاده کردیم. وقتی گوشت سر نرم شدن که شد، بعد از او باز این مساله ها رو اضافه کردیم. وقتی که اضافه کردیم میره دوباره میگیریم خوب شور میدیم و مدت یک 5 دقیقه تا 10 دقیقه دیگه بازی رو پخته مونیم که خوب مزه مساله ها همراه گوشت میکس شوه، خوب یک جای شوه، مزه خوب تر بیده. So once you add the spices, you need to stir it. After stirring, you need to put the cover and leave it for another maybe 5 to 10 minutes if it's not cooked. If it's already cooked, so you just need to keep stirring just for 2 and 3 minutes and you can do the dish out. So here after 5 and 10 minutes I will be dishing out. My chicken is like soft and it's tender and it's ready for the serving. خب بعد از 5 دقیقه 10 دقیقه مساله ها رو اضافه کردم. ما اینجا گوشت مرغ از ما آماده هستم و ما این رو میگیرم میکشم. قبل از اینکه بکشم یک کمک ذره لیمو دش اضافه مونم. Before the serving I will be adding a little bit lemon. Here I have used a half lemon. You can use half or 1 lemon. Like if you want a little bit more watery, you need to add the boiling water. شما اگر خواستین که گوشت مرغ شما کمک ذره آبدار باشد، زیاد خشک نباشد، میتونین کمک ذره آب جوش اضافه کنین. و من اینجا هم گشنیز هم توتر مونم دش اضافه مونم. Here I will be just cutting the coriander to give a little bit nice taste to the کرائی. ما از خاطر اینجا گشنیز اضافه کردیم که کمک ذره طعم کرائی ما میخوایم که خوشمزه تر شوه. شما اگر دوست نداشتین استفاده نکنین. Once I put the coriander, so I leave it for another 5 minutes or 2-3 minutes. وقتی که ما گشنیز اضافه کردیم 1-2 دقیقه 3 دقیقه ماندم. بعد از او گرفتم در کاسه کشیدم برای خوردن.